وقتی 14 سالم بود، یه روز پدرم کنارم نشست و گفت وقتش خودت رو جمع کنی و روی پای خودت بایستی. اون موقع اصلا نمیفهمیدم چی میگه. بچه بودم و فکر میکردم چرا باید اینقدر مسئولیت قبول کنم. از فردای همون روز، هر روز بعد مدرسه باید روی دوچرخه قدیمی کار میکردم. دوچرخه‌ای که هیچ وقت درست نمیشد. هر بار که خسته میشدم و میخواستم ولش کنم، پدرم فقط یه جمله میگفت: هیچ کس با راحت طلبی به جایی نمیرسه. همین سختی هاست که آدم رو میسازه. یه روز که دوستانم رو دیدم که دارن بیرون بازی میکنن و من باید این دوچرخه لعنتی رو تعمیر کنم، به حرف پدرم فکر کردم. گفتم شاید راست میگه. شاید همین سختی هاست که باید از همینجا من رو تغییر بده. از همون روز تصمیم گرفتم دیگه غر نزنم. به جای شکایت کردن، همه تلاشم رو کردم. چند هفته بعد بالاخره دوچرخه درست شد. وقتی دوچرخه‌ای که هیچ وقت کار نمیکرد بالاخره راه افتاد، فهمیدم این دیگه فقط یه دوچرخه نیست. این یه درس بزرگ بود. سالها گذشت و امروز وقتی اولین مغازه دوچرخه‌سازیام رو باز کردم، دیدم که همه چیز از همون روز شروع شد.